در کجای دنیا معمول هست و دیده می شود که همه دستگاه‌های تبلیغاتی فعال و مؤثر به کار بیفتن برای اینکه به مردم نهیب بزنن که در انتخابات شرکت نکنید؟ کجا چنین چیزی هست؟ در کدوم کشور شما سراغ دارید چنین چیزی رو؟ رادیوهای آمریکا، رادیوهای انگلیس، رادیوهای بعضی از کشورهای مرتجع و روسیه به کار بیفتن عناصری از خودشون، عناصر خائنی هم از ایرانی هایی که زیر پرچم آمریکا و انگلیس زندگی میکنن و از اونها ارتزاق میکنن. اینها شروع کنن از مدتها پیش در رادیو، در تلویزیون، در ماهواره، در فضای مجازی به خصوص، نه یکی دوتا، صدها بلکه هزاران شبکه و کار و مسیر برای اینکه مردم رو از انتخابات دور کنن. خب با یه چنین وضعی مردم اینجور میان شرکت میکنن با وجود کرونا که حالا محاسباتی که کردن آدمای کارشناس میگن لااقل 10% از عدم شرکت ها مربوط به کرونا است که اگر چنانچه اون رو محاسبه کنیم نزدیک به 60% شرکت مشارکتی که چیز خوبی است.